مقصد میگذاره که یک گروه را جمع میکنیم، خلوت نخست به مدینه منوره هجوم میکنیم، تابوت پیامبر صلی الله علیه و سلم میدزدیم، میگیریم میوریمش به لیبیا، به انطاکیه. این بدبخت گرچگی انتیوخوس که میگفتند در همین لیبیا یک دولت تشکیل کرده بود. بعدا یک مبلغی کلان طلب میکنیم، هر قدری طلب کردیم یا مسلمانان مضایقت نمیکنن. اگر همین میلیارد هم که گفتیم میتن به خاطر تابوت پیغمبر شد. اپیمیون پاستا برای با قوت کردن مردانگی بدن شخصانی که بفرزندن بلند برداشتن فویز سپرما منی خنک گرفتگی پا و رگ میکشیدگی پا و همچنین برای حوصله را بلند کردن. کلکوین یکی از مزهای بهترین برای درمان دردهای پا، دست میان، بوغم، رکشی، خنک گرفتگی و ریماتیسم. روغن خلبه برای مشکلی پروستات، همچنین برای خنک گرفتگی گرده، پیشابدان، سنگون، نمک گرده و پیشابدان را هم تازه میکند. در محفل اصحاب نشسته بود، روایت از اوس ابن اوس صحابی پیامبر صلی الله علیه و سلم است و در جامع السنن امام نسائی آمده است. حضرت گفت این من افضل ایامکم یوم الجمعه. ای مسلمانان بیشک بهترین روزهای شما، افضل ایام شما روز جمعه حساب می شود. فیه نفخه و فیه صعقه و فیه خلق آدم علیه السلام. این روز روزی هست که در همین روز قیامت قایم می شود. این روز روزی هست که خدای تعالی از نو بنده هاش زنده میگردونه بعد میرانیدن. این روز روزی هست که خدای تعالی آدم علیه السلام خلق کرد، در همین روز داخل جنتش برده است. در همین روز با به سبب خوردن همو درختی که حضرت خداوندی منعش کرده بود باز به زمین راندش. همین پروسس در روز جمعه همین بین نماز عصر شام شده است. یعنی پیش پروردگار در جنت مدت به حد طولانی می شود. همین در همین بین عصر تا شام شده است. از همین خاطر این روز بهترین ایام است. فضیلت مرتبه جمعه حتی از فضیلت مرتبه عیدین بالاتر میست. حضرت گفت فاکثروا علی من صلاتکم فی هذا الیوم. به خاطر آنکه این روز بهترین است نزد پروردگار، از همه بزرگترین محسوب می شود، در همین روز بر من صلوات بیشتر و زیادتر بفرستید. فإن صلاتکم معروضة علی. زیرا که تمام دعا و درود که شما میفرستید البته برای من آورده و رسانده می شود. سبحان الله. ببینید عجب روزی بزرگ، روزی خوشبختی. حضرت صلی الله علیه و سلم او شما را تاکید کرده است در همین روز بر من صلوات بیشتر بفرستید. صلوات شما بر من عرض می شود. خشا به حال مسلمانی که در این روز طاعت عبادت کند. خشا به حال مسلمانی که محفل خیرش در همین روز طبق سنت دستور رسول الله صلی الله علیه و سلم برگزار سازد. ان شاء الله هر یک گوینده اگر یک بار صلوات بر محمد صلی الله علیه و سلم بفرستد، قومی که شرکت کننده محفل هستند هم‌آواز شوند، این میدونه که چقدر خیر و رحمت در این خاندان نازل می شود. شخصی از اصحاب که نه مسلمان شده بود، حالا حکمت خداوندی را خوب نمی‌دانید، حالا به طریق باید شاید از درجه و منزلت پیغمبران خاصتا رسول الله صلی الله علیه و سلم این الله حرم علی الارض ان تأکل اجساد الانبیاء. خداوند بر زمین حرام گردانده است خوردن جسد پیغمبران را. جسد پیغمبران همیشه همون پاک طیب تازه باقی میماند. سبحان الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. همه که بدن پیغمبران نمیپوسند البته سالم باقی میمونند، این را اهل کتاب هم میدونند. همین نصرانی‌ها و یهودی‌ها و همش آگاه و واقف هستند. در عصرهای میانه، در زمانهایی که سلطان مصر صلاح الدین ایوبی بود، ممالک اسلامی بینش اختلاف خیلی زیاد شده بود. بعضی از نصرانی‌ها آمده و همین ساحل‌های بحر میانه زمین ضبط کرده بودند. یک بدبخت، یک گرچک با نام رینالد شاتیلیان مقصد میگذاره که یک گروه را جمع میکنیم، خلوت نخست به مدینه منوره هجوم میکنیم، تابوت پیامبر صلی الله علیه و سلم میدزدیم، میگیریم میوریمش به لیبیا، به انطاکیه. این بدبخت گرچگی انتیوخوس که میگفتند در همین لیبیا یک دولت تشکیل کرده بود.
بعدا یک مبلغی کلان طلب میکنیم، هر قدری طلب کردیم دیگه مسلمانان مضایقت نمیکنن. اگر همین میلیارد هم که گفتیم میتن به خاطر تابوت پیغمبر شد، لعنتی میدونست که جسد پیغمبر رو خاک نمیخوره. در یه اروپا رفت اعلان کرد، گفت کسی که میخواه پول کنه اینا یک عملیات بسیار عجیب در پیش است، بیایه همراهی کنه. 5000 از همین بدبختترین مردمی دل آزار و راه زن غارت گردنگی را جمع کرد که یک سروی گلوه میگن که ارسا همین بدبختی را گرفت آورد. در انتیوخیا در ابتدا میگه کشتی راست کردن به خاطر آنکه به بحر احمر برسن، نمیشه که از بحر میان زمین به بحر احمر راه نده. او شب و روزا کشتی ها را میگه بار کردن در شترها، همون تختهای مقصد تختها را بریده همه را تیار کردن نچسبوندن، آوردن در ساحل بحر احمر سبیرت کردن همون کشتی ها. بعدا سوار شدن خط قدمک شینو کردن اومدن مدینه منوره را به بحر نزدیک است، یا همون شهرهای بحری حساب میکنن. حجاز خودش در همون ساحل‌های بحر احمر است. میگه وقتی اومدن نزدیک شدن به ساحل فرو آمدند و هجوم کردن، اومده است یک طرف مدینه منوره. همین شب و روزا صلاح الدین ایوبی در دمشق بود است. حضرت شب خواب است، در خوابش رسول الله صلی الله علیه و سلم میبینه، نزد شتابان میره برای زیارت. الصلاه و سلام علیک یا رسول الله گفته که میگه حضرت باید اشتباه گفت یا صلاح الدین را دریاب شتاب کن. ای خوش پرید خیست، در آب و عرق گم شده است، اشکای دیدش میریزد. یک برادر داشت با نام عادل ایوب، یک پهلوان بود است. در حال گفت کاوالری را بگیرید، یک لحظه اونجا سکوت نکنید، حرکت به طرف مدینه که حضرت را خود دید. حضرت گفته است من رآنی فی المنام فقط رآنی، هر کسی که مرا در خواب دیده است حقیقتا دیدگی است. فإن الشیطان لا یتمثل بی، زیرا شیطان هرگز شکل صورت رسول الله صلی الله علیه و سلم گرفته نمیتونه. چی گپ پیشید است بود بچم؟ حرکت کرد، هر سواره همراهش ده اسب زیادتی بگیره، در یک اونجا دم نگیره، استراحت نکنه. این اسب که مونده شده دیگریش سوار شه، اوش مونده شده دیگریش همین خیلی خطا زودتر برسون. این مرد خدا را در 2 روز تصور کنید، در همون شب و روزا خچه رسون در مدینه منوره. اومد که علاقه در شهر مردم در غلا افتیدیان که دشمن اومده است. حضرت در را تشکیل کرد، خشون دعوت کرد مسلمانان را. بعد مقابل شنبر اومد، در راه 40 کیلومتر دیگه به مدینه منوره را مونده است. میگه در راه وقتی که شروع شد جنگ، گفت یگان تش زنده نگیره، همه یو را از دم شمشیر گذراندن. اینا همه بدبختی مجرم هستند، همه را از دم شمشیر گذراندن مگر 7 نفر. یکیش بدبخت خودی همین گرسک اینا دشتیلیون، اینا جانشون کشیدن و گریختن دیگه، همه را از دم شمشیر گذراندن. قشون 5000 را اینا ببینید. وقتی خبر به صلاح الدین ایوبی رسید، روز جمعه به دست میگم، روز جمعه به دست بالای منبر اومد حضرت. پادشاها پیش نماز جمعه میخوندن، خطبه میگفتن، موعظه میکردن مردم. گفت پروردگار را گواه باش تا قصاص رسول الله صلی الله علیه و سلم من نگیرم، با زنهای حلالی خودم همخوابگی نمیکنم، غسل جنابت نمیکنم. بالای منبر عهد کرد با پروردگار. حضرت مدت 3 سال مبارزه برد همراهشون. آخرالامر در حتین نام موضع در این تریتوریا اسرائیل امروزه قشون‌های یکچینی صلیبدارا را شکست داد. از جمله بدبخت رینو دشتیلیون هم اسیر گردید. 300 نفر را اسیر گرفته بود حضرت. معروفترین و مشهورترین قهرمانای اروپا در پلین غلطیدند. آخران پادشاه یروشلیم، کرال یروشلیمسکی گیده لوزینیان، ببینید، великий магистри ордени тамплиеро, великий магистри ордени госпитальеро, оё шахсое ҳастанд ки дар Аврупо кӯдакон мисли афсона бори инёро медонанд. инами чӣ хеле ки мо рустами достон мегем, дар ҳамун даҳани аврупоё мисли ҳамро қаҳрамоно ҳисоб мехӯранд. 300 нафар асир ғалтид. ҳазрат фақат ҳамин шатилёни бадбахта кушт, дигароша раҳо кард. гуфт шумо душмани ман ҳастед, ин душмани пайғамбари ман буд. من قصاص پیغمبر صلی الله علیه و سلم از این بدبختیتون کنم. در اسلام اینایی که جوان مردم ارزی وجود کردن، فعالیت کردن، ریشه‌ش وقتی میگردونی و نگاه میکنی، همش از پدر و مادر صالحه به دنیا اومدن. خاصتا مادرها، مادر پاک دامن، مادر مستوره و مادر صالحه میتونه اینا که قهرمان رو به دنیا بیارن. همین صلاح الدین ایوبی تاریخ تولد شوال یک نگاه کنه کتابا را، فقط چقدر گفتن در کن.
اینطوری روحکی نیست. میگه پدرش نجم‌الدین ایوب امیر تکریت به دست، جوان 20 ساله امیر تکریت. یک روز برادرش میگه اسدالله شیرکوه میگه که کجا زن نمیگیری؟ آخه 20 دادر اومده زن بگیرم مرام زن بگیریم آخه میسیم نگاه کرده. گفت دادر جان از خدا طلب کرده استم یک زن صالحه و خوب، خداوند که نصیبم گردوند البته میگیرم. دنیا متاع و خیر متاعها المرأة صالحه. دنیا به حیث متاع است، استفاده شونده است. بهترین متاع این دنیا زن صالحه است. من اعطاه الله امرأة صالحه فقط اعطاه خیر الدنیا و الاخره. کسی را خدای تعالی زن صالحه نصیب روزی گردانده است، خیر دنیا و آخرت از برای او بنده نصیب روزی گردانده. البته که میگیرم از خدا طلب دارم که خداوند یک زن صالحه را نصیب بسازه. میگه اسدالدین شیرکوه گفت که بچم، گفت حضرت گفت عیب است ایگه پته بگویی، تو اون بچه کم بغلی و تو امیر یک شهری آدم معروفی، تو برو یا سویستوک بکش 100 دختر پیشنهادت میکنم. تا اگر گفت دختری همین جلال الدین ملکشاه سلجوقی را اگر خواستگاری کنی نه نمیگه. گفت من شنیدم که وزیر سلطان 3 دختری بر کمال داشته است، به بلاغت رسیدگی، چی میشود کسب بریم خواستگاری یاد شت بگی دیگری شما بگیرم اکاو دادرم با بوجه میشیم بوجه را نقض میبینه. گفت دادر جان ولی خدا طمع دارم طلب دارم خاکی نشید بعد همین مشکلم که بدتر رسید بعد که جای میره خواستگاری برم. گفت چند کم مهلت میخوای اکا جان؟ گفتم 1 سال دیگه صبر کن. یعنی حضرت بعد نمازهای فرضی و بعد نماز دعا میکرد است. یک روز در بین شهر امام خطیب مسجد جمعه تکریت و میخوره. احوال پرسیش کرده است یکی که حضرت چه حال داری؟ مسجد چه کم بودی داره؟ بزرگای خدا همه خادم مسجد بودن. همین وقت میگه 2 عورت از پیش او میگذره، سطر پوشیدگی محکم. امام خطیب میگه حضرت امیر من هم یورا دهن گپ دارم، اگر اجازه بدی از سوال دارم بپرسم شو. خدا میدونه یورا دیگه آیا ملاقات میکنم یا نمیکنم. میگه رخصتش داد، گفت من منتظر میایستم. بالای از سوار ایستادگی. میگه خطیب از خفا اومده صدا کرد که خواهر من خواستگار روی کردم چی با قبول نکرده. یک آواز زنانه اومد که حضرت گفت همین دخترچه قبول نکرده. گفت برای چی قبولش نمیکرده است؟ یک بچه خوب صالح او در کفم بگیری از شما بلنده، شاید در حسن جمال هم دختری زیباتر باشه. او جمال شما را نمیشینه. از بس که بچه خوبه 5 وقت نماز در مسجد بخونه، من توصیه‌اش کردم که قناتت شوه. که حضرت گفت سختم نگی، اما دختر در بر من خچه بپرس. با گفت بچه چیو نگرفتیش؟ گفت حضرت تعبیدینم نیست. گفت خدا جون تماس کنه قطعی او دیلت که دیلت چی میخواه؟ دنیا دوره، حسن جمال دوره، اوی بچه خونه یا زن نگرفته است. یورم شما را نمیشناخت. میدونم که تی یتیم بچه‌ای گفتم من قناتت شوه و کمک تو کنم. دیلت تو چی میخواه؟ تو چی میخوای؟ چیکارشو میخوای؟ گفت حضرت من میخوام یه شوهری کنم که دست و دست قطعش داخل جنت بره. دخترک 13-14 ساله میخوام یه شوهری کنم که پروردگار از پشت او شوهر یک فرزند این بتکی بیت المقدس دوباره آزاد کنه و در اختیار مسلمانان بسپاره. الله اکبر. این مردک خوب در بالای از سوار گوش کرده است. او حضرت من بگیرمش. این دختر من بگیرم. بگو یا امیر این هم کفی شما نیست، این یتیم دخترک کم بغل هر کس هم کفی چه باید بگیرم؟ گفت با خدا قسم من از پروردگار ذوالجلال 2 سال شد کمتری زن طلب کردیست. خدا داده همون روز توی کرد گرفت و برداشت. بعد 9 ماه پسرچه تولد کرد، نامش ماندن صلاح الدین. آن همین صلاح الدین ایوبی. آن همین مرد خدایی که تخمین بعد 37 سالی همین واقعه بیت المقدس آزاد کرد. آمد در پیش مسایح گواه باش که من با وعده پدر و مادرم وفا کردم. پروردگار را گواه باش. یعنی شهر را وعده کرده بودم که آزاد میکنه فرزندی و من آزادش کردم. این را ببینه که او شیر مرد و از شیر زنو میشود. از زن غر دختری سالم نیاید در وجود. از زن غر بیروید زن که استادش هر شیر مردی که در تاریخ اومده است والله اگر تاریخ برق بزنه ترجمه حال شما ببینه همون مادرای خوب دارن، زنای خوب و صالحه دارن. برای همین تعلیم و تربیت دختری صالحه با کمال رسانیدن او دختر به خانه شوهر کردنش با خدا قسم این بزرگترین عملی هست که هر یک از شما انجام داده میتونه. کلکم راع و کلکم مسئول عن رعیته. هر کدام شما به حیث چوپان و پاسبان هستید.
و هر کدام شما مسئول از رعیت تو هستید. رعیت ما کی است؟ رعیت ما زن فرزندامون هستند. قبل از همین دخترکا و همه ارزوی دختری صالحه میکنه. دختری صالحه پولینه نیست که هر بهار خودش دمیدن بگیره در لبی جوی در تل تپا. دختری صالحه را تربیت میکنن در خانواده مردهای صالح و زنهای صالحه. خشرو مسلمان از خوردی با خدا و پیغمبر آشناش میگردونند. از خوردی حق و حقوق پیدا که شوهر در ذمه زن داره میفهموننش. یک وقت همین دخترکا هیچی نداشتن. آخه این ترقیات نبود، این کوکلا نبود. از برای خدا دو چوک هم میگرفتن میتو میدادن یا چه شهر میکردن یا چه عروس. با خدا قسم این همین خانه‌داری و همین چیزا را ای خوردی تعلیم میگرفتن. خوش اومده قبول میکردن. طریقه توی چخیل میشوه. وقتی که شوهر در اومد زن چخیل پیش شوهر باید بخیزد خامت روز کنه. کاش که همین کار امروز میکردن که جامعه امروزه ما احتیاج بیشتر و زیادتر به همین داره. این خانواده نجیب هممون میشناسیم، همه میدونیم. این مردمی هستن که اینقدر به شریعت راست و مستقیم هستن که خدا خودش شاهد خودش میدونه. یک روز حاجی شرف جان قصه کرد، قصه مادرشونه. بعد فهمیدم که از کجا تولد شدن تری شعر بچه‌ها. که گفت هر هدیه و هر چیزی که براش میبریم در همون دهه کانکورس میکنن. کسی که یاسین اذیت کرد براش یه هدیه، کسی تبارک اذیت کرد هدیه دیگه، کسی عمر اذیت کرد میگه در همون دهه دیگه پسر دختر اینا مونده است که یاسین تبارک عمر اذیت نداره. الله اکبر. همون سخنی که میگن الام مدرسه اذا اعددتها اعددت قوما طیب الاعراق معناش همینه. زنک غیرتش همتش همیشه ای مرد زیاد میشه در این مسئله. از همون دومن یعنی میخواد زنای صالحه این فرزندان به دنیا اومدن. من ان شاء الله یقین دارم که دختری که در این خاندان به دنیا اومده است البته که تعلیم و تربیتش گرفته است ان شاء الله خونه یک مسلمان رو آبادان میگردونه و بعدا همین دختری خوب که باشه شوهرم و پدر و مادر شوهرم کسی باشه میگن بر پدرت رحمت. پدر تعلیم کرد و پدردار بدست. خداوند خواهرمون بختی اقبال بده. پروردگار بین خودش و بین شوهرش الفت و مودت و محبتی و غیره برقرار سازد. خداوند از دامانش و فرزندای خوب و صالح و عالم و قاری و رحیم به دنیا بیاره. پروردگار محفل خیر امروزمون که طبق سنت دستور رسول الله صلی الله علیه و سلم برگزار گشت مبارک گردونه. به خاطر احیای سنت حبیبش محمد صلی الله علیه و سلم خداوند متعال هرگز فیض خیر رحمت شه از منزل از این محفل منقطع نگردونه. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخره حسنه و قنا عذاب النار.